عزیزای دلم حالتون چطوره؟ توی این جلسه قرار این کاراکتر رو خب ریگ کنیم، ولی یک سری کامنت ها هستن که طبق روال همیشه ما بهشون پاسخ میدیم و قرار حالا یک سری سوالات پرتکرار شما رو جواب بدیم. یکی از مسائلی که هست، من الان میخوام این رو ریگ کنم. سوالی که همیشه میشه اینه که آقا مثلا چرا اینجوری ریگ میکنین، چرا اونجوری ریگ میکنین، و مدل‌های مختلفی از ریگ دوستان میگن که فلان کانال اینجوری ریگ میکنه، فلان آموزشی دیدم اینجوری ریگ میکنه. ریگ یکی دو سبک نداره، سبکای زیادی داره و مدل‌های مختلفی داره و نه که سبک من درست باشه، همه سبک‌ها درسته و همه رو باید یاد بگیریم. خب ولی خب ببینید دوستان، ما الان تا همین جای آموزش هم که ضبط کردیم سوالات زیادی، من الان تلگراممو بیارم بالا میبینید که یک لیست عظیمی از سوالات هست که من حتی توضیحش هم دادم، حتی آموزش دادم، ولی خب بعضیا خوب متوجه نشدن و ما چند مسئله رو دوباره تکرار میکنیم توی آموزش‌های مختلف که قشنگ ملکه ذهن افراد بشه، همه کسایی عزیزانی که دارن آموزش‌ها رو میبینن. پس یادتون باشه ما اون ریگا رو هم هر چیزی که تو اینترنت دیدین 10 برابر قوی ترش رو بهتون آموزش میدیم. از این مسئله خیالتون راحت باشه و اصلا دیگه راجع به مسئله سوال نکنید. من این کاراکتری که الان دارم میسازم داستانش از این قراره که یه قراره با بقیه کاراکترها یه فرقی کنه. خب ما کاراکتر قبلی رو ریگ میکردیم و حالا طراحی کاراکترش رو انجام همه کارا رو انجام میدادیم و میرسید به اون مرحله و تموم شد، فقط تستش میکردیم. توی این کاراکتر میخوایم یک انیمیشن باش بسازیم، یک انیمیشن مثلا شاید مثلا 10 15 ثانیه باشه. خب ولی میخوام یک مرحله کامل از ساخت انیمیشن، از صدا گذاری گرفته تا ریگ گرفته تا انیمیت گرفته، همه رو انجام بدیم، یا افکتایی که قرار روش بذاریم و همه حتی شاید اگه نیاز باشه صدا رو با کیفیت تر کنیم ببریم تو پریمیر و نرم افزارهای مختلف و باش کار کنیم که حالا اینا در موردش در آینده جلوتر تصمیم میگیریم. ولی در رابطه با این که ریگ حرفه‌ای‌تر انجام بدیم جلوتر، یعنی ما هر سری یه سری آموزش‌های تکنیکی انجام میدیم، یه کار انجام میدیم و اون آموزشی که یاد گرفتیم رو توش پیاده میکنیم. و الان بعد از این مثلا چیزایی که قراره یاد بگیریم، برای مثال بهتون بگم، اولویت بندی لایه هاست، یعنی لیر اوردره که مثلا نه فقط بالا و پایین باشن، یه سری اولویت بندی ها داره که الان بهتر زیاد واردش نشم که توی هر ریگ اصلا خود این تاثیر داره. خب هر کدوم از اینا رو که یاد میگیریم یک بار یه ریگ انجام میدیم و هر سری ریگمون رو حرفه‌ای‌تر و بهترش میکنیم. این در مورد این سال. مسئله بعدی انیمیشن های پیشرفته تر قرار جلوتر بسازیم، انیمیشن های حرفه‌ای تر قرار جلوتر بسازیم و خیالتون راحت باشه این انیمیشن خیلی باحالی میشه، بهتون قول میدم این مسئله رو. یه مسئله که هست من خواستم بهتون بگم، اطلاع بدم. ما لابلای این آموزشایی که داریم منتشر میکنیم، اگر دوستانی باشین که از جلسات اول دوره مقدماتی با ما همراه بودید، توی دوره مقدماتی چند جلسه‌ای اشکال صدا داشت، صدا قطع میشد وسطش و ما احتمالاً برای دوستانی که حالا میگن که اونا رو حتما میخوایم داشته باشیم و مشکلاتی داره، اون جلسات میخوایم مجددا ضبط کنیم، دیلیتشون نمیکنیم، اون جلسات سر جای خودشون باقی میمونن، فقط یک اصلاحیه بهشون اضافه میشه، یعنی یک قسمت بهشون اضافه میشه و میشه اصلاحیه. اون جلسات فقط از پلیلیست خارج میکنیم و اگر توی ویدیوامون برید نگاه کنید دیگه هستشون از این به بعد. ولی میخوایم اصلاحات رو انجام بدیم که یک پلیلیست مرتب تری راجع به ساخت انیمیشن با ما داشته باشیم. ما که تا اینجا این همه کار کردیم و آموزش ساختیم، بس بذارید این آموزش خیلی تمیزتر بشه. یه 7 8 جلسه رو اون چیزایی که احتمالاً متوجهش نشدید صدا قطع شده رو بهتر میتونید متوجهش بشید. فقط از شما خواهش می‌کنم حمایت همیشه انجام بدید. مسئله دیگه‌ای که وجود داره طراحی کاراکتره. دوستان عزیز من خیلی پیام در مورد طراحی کاراکتر، آقا طراحی کاراکتر آموزش بده. ببینید طراحی کاراکتر اینجوری نیست من بیام لابلای موها آموزشش بدم. خب طراحی کاراکتر ما یک دوره جدا باید درش ثبت کنیم و این کارو هم انجام میدیم. سعی میکنیم که الان دوره مهر رو داریم، بعدش افتر افکت و بلندر رو انجام میدیم و همزمان بعد از اون طراحی کاراکتر رو میذاریم که بتونید یک کاراکتر رو خودتون از صفر و پای خودتون طراحی کنید. یک سری اصول داره، مبانی داره، یه جلسه نیست، دو جلسه نیست، شاید اونم نزدیک 70 جلسه تا 100 جلسه آموزش باشه. پس دوستان دقت داشته باشید به این مسئله. یک مسئله نیست من بگم 2 جلسه ضبط کنم بگم اینم طراحی کاراکتر. خیلی هستن از این کارا انجام میدن و در نهایت میبینید که بازخوردی نداره و در نهایت شما چیزی رو یاد نگرفتید. من این جلسه رو اولش با پرسش و پاسخ‌های شما شروع کردم. حالا از همین لحظه سریع بریم یه ریگ کوتاه و ساده اول انجام بدیم و چون این جلسه یه مقدار اولش طولانی شد، اصلاحات ریگو میذاریم برای جلسه بعد و توی چند جلسه ریگو حرفه‌ای‌تر میکنیم.
خب قبل از هر چیزی ما میدونیم برای که یک ریگ خوب انجام بدیم باید بیایم اولین چیزی که بسازیم یک بن هستش. خب بن رو میسازم من و تمام لایه هام رو، چه لایه‌ای که روشنن چه خاموشن، ببینم مثلا لایه مربوط به جاییه، این رو خب نه نیاز نداره، همه رو چه خاموش باشن چه روشن میگیرم میندازم توی این بن خودم که الان رفت. خب بذارید جمع کنم. بله درست. الان این لایه بن من این کاراکتر من رو داره شکل میده. خب من این جاشم انتخاب کنم. بله درست شد. و خب حالا بریم سراغ ریک کردن. برای ریک کردن دوستان هیچ وقت عجله نکنید. ما هیچ عجله‌ای قرار نیست داشته باشیم برای کارمون. میاریم وسط صفحه، یک بار نگاش میکنیم کامل و توی ذهنمون تصمیم میگیریم که قراره چه استخونایی رو داشته باشه. ببینید من دوست دارم که کاراکترم خب یک استخون اصلی مثل همیشه داشته باشه. من یک استخون اصلی با نگه داشتن شیفت میکشم. سوالی که پرسیده بودم بازم میگن چرا استخون اصلی رو به جایی وصل نمی‌کنی؟ اصلا نیاز نداره استخون اصلی رو به جایی وصل کنیم. این استخون خودش مفصل اصلی هست. اصلا کل استخونای ما به این وصله، با این هم دیگه نیاز نداره به جایی وصل باشه اصولا. ولی ریگ‌های مدل‌های مختلف دیگه هست که در آینده گفتم آموزش میدیم و اینا رو بهتون میگیم. که حالا مثلا میایم مفصل گذاری میکنیم، به جز اینی که حالا فقط وصل کردیم یه سری مفصل‌ها هم آموزش میدیم. اصلا نگران چی نباشید دوستانی که سوال میکنید. بعد از اینی که من این استخون رو کشیدم میام دوستان، اشکالی که توی خیلی از ریگاتون دیدم اینجا میخوام بهتون بگم. خب من خیلی از عزیزان، بذارید یکم بیارم جلوتر، زیاد وسط نیست، الان خوبه. یه سری از عزیزان مگه اینو نمیکشن؟ خب میان اینجا اینو که کشیدن، خب مثلا یه دونه هم اینجا برای بدنش میکشن، خب بعد دیگه میان یه دونه برای مثلا این پاش میکشن. آقا برادر من این اشتباهه. اشکال خیلیاتون همینه. خب مگه من اینو نکشیدم چون این انتخاب بود و اینو کشیدم الان درسته، ولی موقعی که اینو کشیدم دیگه نباید وقتی میخوام پا رو بکشم این استخون رو حالت انتخاب باشه، این باید رو حالت انتخاب باشه. استخون مادر اینه، این رو موقعی انتخاب میکنم که میخوام دستا رو بکشم چون دستا قراره به این وصل باشه. پس اولویت بندی اینه. بعضیاتون برای من میفرستین، من الان نزدیک شاید بیشتر از 20 مورد دیدم برای من فرستادن، دستو تکون اینو تکون میده، چه میدونم پاش تکون میخوره، پاو تکون میده دست تکون میخوره. این مشکلیه که اتفاق افتاده برای خیلیاتون. پس اینها رو رعایت کنید عزیزان. برای استخون دست من خب من خب تصمیمم اینه، حالا اینکه رو حالت انتخابه برای دستم، یک استخون میکشم و یه استخون دیگه که یه سری قابلیت خم شدن و این چیزا هم داشته باشه. من اینجوری دوست دارم. شما میتونید هر چیزی که سلیقه خودتون هست اعمال کنید. مجددا همونجوری که گفتم حالا برمیگردیم لایه‌ای رو که لایه مادر دست هستش رو انتخاب میکنیم و حالا میام اینجا یه دونه استخون اینجا، یه دونه هم اینجا برای این دست. به همین سادگی. اگر استخونتون بد رست شد، اگر هر مشکلی داشت دوستان، هیچ مشکلی قرار نیست برای شما وجود بیاد. شما برمیگردین از اول اینا رو اصلاح میکنید، هیچ مسئله خاصی نیست. میام استخون اصلی رو مجددا انتخاب میکنم، پاش رو میکشم. خب برای پا من ترجیح میدم که پاش یه پای ثابت تکی باشه، زیاد پای عجیب غریب نمیخوام براش بکشم چون اصلا نه بذار چرا اتفاقا الان که دارم بهش فکر میکنم میخوام یه حرکت جهشی باحال داشته باشه. پس بذارید پا هم دو تیکه کنم من. خب یه پای این شکلی مجددا این استخون انتخاب شه و اینجا یه پای اینجوری، نه مفصل نمیخوام، یه پای اینجوری. استخون پا هم الان رست شد. چشما و دهن و این چیزا که همشون خب وصلن به استخون اصلی این بدن. و حالا مجددا استخون بدن رو انتخاب میکنم. یک سری داریم اینجا که من یک استخونایی رو باید سلسله وار براش بکشم. یه دونه ببخشید مرتب تر باشه، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، اینجا و اینجا. این استخوناییه که من برای کاراکترم کشیدم. توی این جلسه میخوام برم فقط متصلشون کنم و توی جلسه بعد قراره که استخونا رو یکم مرتب‌تر و حرفه‌ای‌تر همینجوری ادامه بدیم رو به جلو.
چی کار میخوام کنم؟ قبل از هر چیز این لایه‌هایی که خاموشن هم دوست داشته باشیم هر موقع ریگشون کنیم روشن میکنیم، یادتون باشه. من میام و به ترتیب انتخاب میکنم. چشم‌هایی که من میخوام الان ریگشون کنم نیاز ندارن که بیام بایند پوینتشون کنم. خب ابروها یا چشم‌ها فرقی نمیکنه، هر جفتشون اینا در هر صورت به این استخوان سر بستن، پس من بایند لایر میکنم به همین سادگی. وقتی رو حالت آیبروز بودم یا ابروها بودم بایند لایر رو انتخاب میکنم و روی استخونی که میخوام میزنم، تموم شد. الان این استخون اگر تکون بذارید، من قبل از هر چیزی این استخون رو استرنگش رو خاموش کنم. من این استرنج رو خاموش کردم الان. خب و الان که استرنج رو خاموش کردم یه لحظه من تست براتون بگیرم. وقتی این حرکت کنه باید این سر و این دستا حرکت کنه. وقتی دستا حرکت دارن هیچ جای دیگه نباید آسیب ببینه. وقتی هم پا حرکت میکنن هیچ جای دیگه نباید آسیب ببینه. پس الان ریگ ما درسته. حالا فقط باید وصلش کنیم. حالا من الان میبینید که استخون سر الان وصل شد من به ابروها. بعدش گزینه بعدی دهنه. ببخشید من یه لحظه سرفه زدم. استخون بعدی که میخوام وصل کنیم به دهنه. خب من دهن رو روی حالت انتخاب قرار میدم. انتخاب نکنم زیاد مهم نیست چون قرار باین لایر بشه. من اینو میزنم و مجددا وصلش میکنم. چشم راست به همین صورت، چشم چپ بازم به همین صورت و میام جلوتر. دست راست رو داریم. من استخونش رو انتخاب کنم اول. خب دو تیکه قراره وصل بشه، پس من یک مقدار پوینت هم کمه، یک پوینت اینجا اضاف کنم. فقط پوینتی که اضاف کردم رو بیام یه سری اصلاحات روش انجام بدم، ببینم هندلراش فعالش کنم اینجا. اینجوری الان بهتره و یک پوینت هم قطعا و طبیعتا به این طرف اضافه میکنم و این پوینت هم ابزار کرویچر رو بر میدارم و مرتبش میکنم. الان بهتر. خب الان میام و با بایند پوینت وقتی استخونم رو حالت انتخابه استخونهای به قسمت بالایی رو وصل میکنم به این پوینت ها. ببخشید پوینت های قسمت بالایی رو به این استخون وصل میکنم. بایند پوینت رو من میزنم. یک اشتباهی صورت گرفته اینجا الان کاملا مشخصه و الان باید باشه. این استخون نباید وصل میکنم. حالا میام توی قسمت پایین اشکال رو برطرف میکنم. میام به این پایینی وصلش میکنم و بایند پوینت. خب مشخصه پوینت های زرد به استخون زرد، اگه خواستین تشخیص بدید پوینت های قرمز هم با استخون قرمز رنگ وصل شده. به همین سادگی. بریم سراغ left edge front یا دست چپ جلو. من به همین صورت مجددا پوینت ها رو اضافه میکنم. یکی اینجا یکی اینجا. کرویچر رو میارم میکشم برای هر جفتش که نرم بشه. زیادی نرم شد و به همین سادگی استخون رو که انتخاب کردم مجددا بایند پوینت. استخون اینجا هم که انتخاب کردم بایند پوینت. خب بادی رو داریم. بادی بایند لایر میشه، نیاز به بایند پوینت نداره. من انتخابش میکنم. البته یک ایراد، من ترجیح میدم که الان بادی رو بذارید یک بار دیگه از اول بایند پوینت کنم. من یک بار چک کنم استخون این قسمت بالای سر. خب چون وصل به این بدن، این چیزی بود که توی قسمت قبل من تو دو سبک طراحی کردم. وقتی از بغل طراحیش کردم به صورت جداگانه این رو جدا طراحی کردم، ولی وقتی از روبروه با هم طراحیش کردم که فرقش رو بدونید. الان من میام این رو انتخاب میکنم، دیگه با این لایر نمیکنم. میام و اینجا هر چیزی که مربوط هست به این قسمت بادی رو انتخاب میکنم و حالا بایند پوینت میزنم. خب که اینجا وصل بشه به این استخون. قسمت بالایی رو داریم. خب که من میام یک سری پوینت اضاف میکنم برای خودم، میبینید، و
برای اینکه مرتب بشه کارم اینا، من یک سری پوینت ها رو باید اضافتر کنم و ابزار کروچر رو بیارم، اینا رو نرمشون کنم خیلیاشو. ببینید و خب تا جایی که دیگه سلیقتون. ببینید اینا رو مرتب تر کنید برای خودتون. من این پوینت رو مثلا یکم میارمش جلوتر. خب حالا من پوینت هامو انتخاب میکنم. اینجا هم یک سری اشکال داره طبیعتا. من اشکالات رو همیشه موقعی که دارید ریگ میکنید سعی کنید تا جای ممکن برطرف کنید. تا جای ممکن چارج کنم دیگه کامل سعی کنید برطرف کنید، چون توی انیمیت کردن شما رو اذیت میکنه. من الان میام و این استخون رو انتخاب میکنم و شروع میکنم با این پوینت کردن. این رو انتخاب، این رو انتخاب، این رو انتخاب و حالا بایند پوینت. این استخون یک پوینتش اینجا اضافه رفته بالا به نظر من. خب این پوینت رو من میارم پایینتر، این رو سعی میکنم با کروچر باز کنم، نرم ترش کنم. حالا بذارید ببینم این استخون رو من انتخاب کنم و بیارم ببینم چیزی کم داره. بله اینجا یک پوینت کم داره، برای اینکه استخون من مرتب وصل بشه. استخون رو انتخاب میکنم الان، با این پوینت رو که بزنم اینا وصل میشه. خب حالا یک استخون دیگه اینجا داریم که من میخوام ببینم میتونم درست وصلش کنم یا نه. این پوینتش یه مقدار جلوه و این یکم جلویه، جفتشو میارم یکم عقب‌تر. ببینید سعی کنید مرتبم بیارید عقب، چیزی زیاد آسیب نبینید. این استخونم پوینتش بیاد عقب‌تر و اینجاها هم نیاز به پوینت های اضافه داریم. شکل به هم میریزه ولی خب اصلاح میکنیم، اصلا تو فکرش نرید. من اگر آموزش رو کامل میذارم دوستان برای اینه که شما این اشکالاتی که اینجاها داره به وجود میاد رو ببینید اشکالات سر راه هست و باید قطعا خیلی خوب و با حوصله سعی کنید حلش کنید. خب من ببینم کدوم استخون رو تا الان بایندش کردم. خب الان استخونی که باید بایند بشه اینه. پس درسته این دوتا و این بایند بذارید خوبه، ولی ترجیح میدم که من اینو فقط بایند کنم بهش و این رو وصل کنم به این و همچنین این بایند پوینت و بیام اینجا و باقی پوینت ها رو اینجوری وصل کنم به خط. نه یک بار دیگه من اینو انتخاب کنم. ببینید اینجا من این پوینت رو ندیده بودم. یک بار دیگه من میام همه این پوینت ها رو که مجددا انتخاب میکنم و اونم باید وصل بشه. حالا قسمت نهایی میام و اینها رو وصل میکنم به همین صورت. چکش میکنم. ببینید اشکال به وجود میاد، اصلا طبیعیه تو فکرش نرید. اینا رو باید با اکشن ها از بین ببریم این اشکالات رو. خب پس وصل شدن همه اینا درست انجام شده. من یک لایه میام پایینتر، بادی رو که کلا انجام دادیم، لفت اچ بک. خب ببینید من میام این دوتا دست رو پاک میکنم دیگه. خب یه جورایی اضافه کاریه دیگه. این دوتا رو پاک میکنم، این دوتا رو دوپلیکیت میگیرم ازشون، خب میارم زیر بادی، تمام شد به همین سادگی. خب اینجا میشه رایت، اینجا میشه بک. خب اینجا میشه لفت اچ بک. خب الان اگر من این دوتای بالا رو خاموش کنم اینا هستن و به احتمال زیادم دیگه من اگرم بررسی کنم آره پوینتاش وصله، هیچ مشکلی وجود نداره. پوینت اینجا وصله، پوینت اینجا هم وصله اگر این دوتا رو خاموش کنم.
بله، چون کپی شده ایم. خب پا رو میخوایم بس کنیم. پا رو هم نگاه میکنیم. من وقتی میخوام بسش کنیم میام انتخاب میکنم اینجا رو، پوینت ها رو بررسی میکنم. خب پوینت کم داره دوستان، اینجا و اینجا نیاز به پوینت داره. بذارید نه بالاتر اینجا و اینجا. توی لگ رایت هم بذارید من کلیک کنم بیرون از صفحه. توی لگ رایت هم دقیقا به همین شکل اینجا و اینجا نیاز به پوینت داره. خب بریم اینجا با کربچر یکم خمی که از بین رفته بود درست کنیم. اینجا هم همینطور. خب به همین صورت. خب بذارید اینجوری مرتبش کنیم. حالا من میام قسمت بالا رو انتخاب میکنم. این پوینت های بالا مربوط به این میشن، با این پوینت رو میزنم و پوینت های پایین هم به همین صورت. این هم از این. حالا با این طرف کاملا میام اینجا، پوینت های بالا مربوط به این میشن و پوینت های پایین هم به همین منوال. بذارید ببینم. آره این یه دونه اضافه رفته بود مال پایین با این پوینت. وقتی هم اضافه میره اصلا نترسید دیگه، قابلیت اصلاح داره. کاراکترمون رو میام تست کنیم. وقتی این ور اون ورش میکنیم حرکت میکنه. خب اینجا رو که میدونید که باید با اکشن ها درست کنم. دستم یه قابلیت نرمی داره، نگاه کنید. خب این هم این یکی دست، اگر این دوتا روشن بشن و اینها خاموش بشن به همین صورت این دوتا همین قابلیت رو دارن و خب طبیعتاً اینها هر دوی دست هایی که ما رایت هند و لفت هند باید بیان بالای همه لایه ها. خب دست طبیعتاً وقتی حرکت میکنه میاد روی چشم، زیر چشم نیست. خب و اینا هم پس درست بود. هر دوتا دست رو من خاموش کنم اینا رو و دست ها رو و پاها رو هر چیزی که هست اینجا روشن کنم. تست کامل الان انجام داره میشه. پاها درسته، دستا درسته، همه چی حرکت اینجا درسته و یک چکی هم از اینجا کنم و اینم که درسته. فقط باید توی جلسه بعد شروع کنم یک سری اشکالات رو برطرف کنم و توی جلسات بعدش حرفه‌ای تر هر سری مثلا چشم ها رو ریگ کنیم، ابروها رو ریگ کنیم و این سری گفتم بهتون میخوام یه سبک متفاوت از ریگ رو بیاریم. قرار نیست مثلا با سویچ لیرها این سری چشم ها رو ریگ کنیم، یه سری کارهای متفاوت قرار انجام بدیم. خب لایک و سابسکرایب کردن فراموش نشه. اگر ویدیو قبلی ما رو ندید همین الان برید نگاه کنید. ما آموزش 0 تا 100 اگر حتی بلد نیستین کامپیوتر روشن کنید از همونجا شروع کردیم. تا درودی دیگر، بدرود.